زبون عشق کسی به جز تو دل نبستم. میدانی غمت مرا رها نمی کند، حتی مرا ز تو جدا نمی کند. چو مرغ خسته کنج قفس ره تو بسته راه نفس، بیا که شوق تو بگشاید بال و پر. غمگین چو پاییزم از من بگذر، شعری غم انگیزم از من بگذر، سر تا به پا عشقم دردم سوزد، گذشته در آتش شب چون روزد.
روی